نه، نمیتونی این مسئله را با گریز حل کنی. چرا نمیتونم؟ یک روز از دست شازاد خواهد شدم. نه، هرگز نخواهتانستی آزاد شوی. همیشه پشت سیل خواهد کدی و هر جایی که بری از سایت خواهد ترسیدی. یک زندگی پر از ترس. ایره خو میفهمی چیزی که میگم راست است، ولی هیچ چیزی نیست که مبرت میخوایم عثمان. حتی اگر مامت تو را گیرم نکنه، تو همیشه در قید ترس زندگی خواهد کدی. ترسی که آیسته آیسته از درون تو را خورده خواهد رفت. تو همیشه مثل یک مجرم زندگی خواهد کدی. ما با عمل تو موافق نیستم و حق محکومیت تو هم ندارم، اما میخوایم کمکت کنم. بله، تو میتونی مرا کمک کنی. مثلا تو میتونی که فکر مرا از سرش پس کنی و به این شکل ما وقت پیدا خواهد کردم که یک فکر درست تر کنم. این کارت مرا بسیار کمک خواهد کرد. به هر صورت بر از اینکه او مرا پیدا کنه پشت تو رام گرفته. بله، تو تشویش نکو. ما حاضر هستم هر کمک که ازستم بیا از تو دریغ نکنم. تشکر. تو واقعا دوستم هستی. ما بر تو جان خودم فدا خواهد کردم اگر لازم باشه. میفهمی عثمان، یک دنیای عجیب است. دنیای دیوانگی، یک دنیای پر از دیوانگان. یک نفر کشته میشه و دیگه نفر آخته گرفته و میخواه که قاتل بکشه. بلاخره فایده یک کار چی است؟ هیچ چیز بجز عذاب، کینه، نفرت، خشونت، همه چیز در دنیا باید تغییر بخوره. این دنیا پر از شرارت است. چی وقت دامن شرارت چیده خواهد شد؟ ای خو نمیتونه کمه تر ادامه پیدا کنه. چی وقت مردم متوجه خواهد شدن که به این طریق زندگی کردن اشتباه است؟ چی وقت؟ واقعا نموتره که تو گفتی دنیا پر از فساد است. قاتل بکش، چرا که مجرم باید مجازات شود. اما نه به این طریقی که دنیا میگه. یک نفر مرده، دیگه ضرورت به این همه خشونت ها و کشتار نیست. چرا قتل و کشتار؟ چرا مردم از انتقام حرف میزنن؟ مثلا ما رجب کشتیم، حال مامت میخواه که مر بکشه. من رجب نمیگم، ما در مورد عیسی مسیح صحبت میکنم که مرگ تلخ رومی ها را دید و سر دو تا چوب میخکوب شد. عیسی؟ عیسی را در این مسئله چه غرض است؟ مرگ عیسی مثل مرگ رجب و دیگران نیست، چون مرگ رجب یک حادثه بود، اما عیسی با میل خود حاضر به مرگ شد. عیسی با مرگ خود حسادت و طمع و نفرت و مرگ و تمامی گناه ها را سر خود گرفت. او با مرگ خود قدرت ای همه چیزها را شکست داد. اما او خود موفق نشد. من میفهمم که تو هنوز به ای همه باور نداری. اما عیسی دوباره از مرگ بلند شد و قیام کرد و به این قسم او سر گناه و مرگ پیروز شد. اگر هر کس به عیسی ایمان بیاره و برفاش گوه شده و عمل کنه، میتونه زندگی نو جاویدان داشته باشه. صبر، یک چیز دیاد مومد. حتی اگر به این چیزا باورم کنی بازم کامل شده نمیتونی. همیتونست؟ فکر میکنم از موضوع دور رفتیم. چطور؟ تو کامل از گفتی. من مرد کامل نیستم، اما اگر از عیسی دعوت کنم که در زندگیم داخل شده مرا تبدیل کنه، کلام او زندگی مرا پاک و بیریا خواهد ساخت. و اگر این زندگی پاک و خوب فراموش کنی، خدا در این مورد چی مگه؟ او یک سوال مشکل است. مثل یک وزن سر شانایم گرنگی میکنه. چیزی را که درباره محبت خدا برد گفتم فراموش کردی؟ نه، فراموش نکردم. خدا طرف ما مثل غلامش نمیبینه، اما مثل یک دوستش، مثل یک دوست واقعیش. اگر با تمامی قلب خود اعتراف کنم که گناه کردیم، خدا مرا حتما میبخشه. بعد از اون من میتونم دوباره در فیض خدا شامل شم. حتی اگر قتلم کرده باشم؟ حتی اگر قتلم کرده باشی. ما میخواییم با چیزایی که تو میگی باور پیدا کنم، ولی مشکل است برای من که بفهمم. بر ما مشکل بود. او عیسی را رومی ها بالای دو تا چوب میخکوب کردن و شکل صلیب. سخت است که موضوع مرگ را بفهمیم و قیام او را و اوی که کار بر دیگر آکت نبر خود. فهمیدن این چیزا آسان نیست. تو دهی باور داره که او جان خود حتی بر کسای فدا کرد که او را کشتن؟ آه بله، اونا را هم دوست داشت.
بله، بر اونا هم جان خدا داد و بر تمام گناهکارایی که بعد از می آیند. گناه در درون دل ما جای گرفته و از این خاطر دور بر ما پر از خشونت و تباهی است. فقط عیسی می تواند گناه را با تمام خشونتایش از بین ببرد. بر تو خدا! چرا ایسویسو میگردی؟ تمام شب بیدار بودی. برو یک ساعت خواب کو. مادر چی میگی؟ نمیتانم. شاید عثمان کشته شده باشه. عثمان؟ شاید تام کشته میشیدی. فامیدی؟ من به بسیاری شفاخانه تلفن کردم. اما هیچ نتانستم کوره بیافم. تو در این موضوعات مداخله نمیکردی. این نفر از اون روز اول بر ما جنجال خلق کرد. او در خانه خودم نیست. نمیفهم که چی کنم. نمیفهم که چرا به خاطر عثمان قدر تشویش میکنی. او یک نفر خطرناک است. تو باید از او دور بگردی. مادر، او دوست ماست. من باید او را کمک کنم. تو هیچ مجبوریت نداری که او را کمک کنی. ببین مادر جان، خواهش از همی گپا را نزن. کم مانده بود که دیشب کشته شوم. آراستی، لازم است که یک موضوع را برات بگویم. مادر، در زندگی من خیلی تغییرات آمده. دلیل ای که چرا عثمان را کمک کنم ایست که عیسی مسیح هم امیره میگه. او واضح میگه که باید یکی دیگه خود دوست داشته باشیم و با یکی دیگه خود کمک کنیم. بله بله محمود مستم. عثمان استی؟ او بیادر جان، من فکر کردم که تو کشته شدی. خی من نمیفهمم که چی کنم. نه زنده استم، از مرمی بچ شدم. خو چی شد؟ فکر کردم محمد تو را زنده نمانده. از خاطر تو تمام شفاخانه را مزنگ زدم. گوش کن محمود، من از اینجا میرم. ترکیه را هرچی زودتر باید ترک کنم. میفهمی که تیروز با مرگ رو برو بودم. یک موی فرق نداشت که مرمید جانم بخوره. من تلفن کردم که تو را چیزی نشده باشه. نه مرا هیچ چیزی نشده. گرچه که هدف شما نبودم، مگر بسیار وارخطا شدم. تو چطور؟ نه مام از پیش خطا خوردم. کم بود که مرمید کلم بخوره. من میرم، من ترکیه را ترک میکنم. نه، چی وقت؟ کجا؟ آلمان میرم. آلمان میری؟ بله، امروز بابم از قضیه محمد رجب خبر کردم. راستو بسیار قار شد. اما او ایره نمیخواه که بچهش مثل یک خرگوش شکار شده و از دستش بره. از این خاطر من را به آلمان روان میکنه. این بهتر است که از این که دنجا کشته شوم، در آلمان در کارایش کمکش کنم. شاید از اونجا به امریکا برم. چی وقت از خانه میبرایی؟ همیاله، آجل میرم. از استیشن سرکجی دلیل اول باید خودا برسانم. اینقدر بجله؟ همیاله میبرایی؟ من بسیار متاسف هستم محمود جان، چقدر تو را در مشکلات انداختم. ممکن است یک روز. به هر صورت تشکر از خوبی هایت که با ما کردی. خدا حافظ دوست عزیز. عثمان مادر، برای تو یه چیزا سخت است که بفهمی، اما بازم خدا رو شکر با وجود تو من تو را دوست دارم. ولی ما باید به کلام خدا گوش بدم. پس ما باید عثمان را ببینم و یک چیز بسیار مهمه برش برسانم. عثمان اینجا چی میکنی؟ آمدم کمرات خداحافظی کنم. عثمان دوست عزیز، مرا به ما بده. نه سبوک است. خود درست است، بره. چطور امکان داره که تو بدون خداحافظی از ما جدا شوی؟ من خود نمیتونستم که بدون خداحافظی از تو جدا شوم. پیسه کار نداری؟ نه تشکر. اگر نیکی برد بتم ها؟ تشکر، این خوب شد.
حتما باید بری، تصمیم قطعی داری. بله، دیگه چاره نیست. ما پشت دق میشم، میفهمی؟ بله میفهمم، ما هم پشت دق میشم. خطت روان کنی؟ چرا نه، حتما روان میکنم. چطور برد بگویم، ما برد یک توفا وردیم. برای ما؟ بله، اینه. تشکر. کتاب انجیل؟ مگه این کتاب برای خودت خیلی بارزش است؟ برای من خیلی بارزش است. از این خاطر او را بر تو میتم. در وقت مشکلاتی تو را کمک خواد کرد. عثمان! محمد! آخ! محمود! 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 پیاده جان! محمود! محمودی چی کردی؟ میشنوی یا نه؟ محمود! مره هایش نخواد کردم. ما قصد تو را ازش میگیرم. ما او را زنده نمیمانم. عثمان! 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 برای تو یک چانس دیگه دادم. او را زنده نمیمانم، پارا پارش میکنم، خونش را چشک میکنم. محمود! محمود رو باید جزای خود ببینه. محمود چرا این کار کردی؟ او قصد من داشت، من باید بمردم. تو چرا در بین ما آمدی؟ من لایق مرگ داشتم، من باید کشته میشدم. هر شب دعا میکردم، هر شب از خدا میخواستم که تو چانس زندگی را داشته باشی و دوستی سا شد. دوستی سا شد. دوستی سا ایسا. او محمود! کتاب عثمان، کتاب پیشت است؟ بله پیشم است و پیشم خود بود برای همیش. ما وعده میکنم. در بین ازو یه خط است بر تو، او را برای ما بخوان. عثمان برادرم، خواستم یک چیز بسیار گرانبها برایت بدهم که با خود ببری. در این کتاب نوشته شده است همان طوری که همه باید یک بار بمیرند و باز برای داوری حاضر شوند، مسیح نیز یک بار قربان شد تا بار گناهان آدمیان را به دوش گیرد و بار دوم که ظاهر شود برای کفاره گناهان نخواهد آمد، بلکه برای نجات آنان که چشم براه او هستند. این پیام اصلی مرگ و قیام عیسی مسیح است. پس تو میبینی که دوستی با عیسی چقدر عالی است. یک روز من هم با او یک جا در آسمان خواهم بود. آرزو دارم که این کلمات همان طوری که برای من مفهوم دارند، برای تو هم مفهوم داشته باشند. دوستت محمود. کاکا جان، رفیقت مرده؟ بله مرده. رفیقت آدم خراب بود که کشته شد. نه، او یک آدم خوب بود، بسیار آدم خوب. اگه او آدم خوب بود چرا او را کشتن؟ او آدم خوب بود، ما آدم بد بودم، اما در عوض ما او کشته شد. مثل دوست او عیسی که جان خود برای او فدا کرد، دوست ما برای ما فدا شد. دوست ما برای ما فدا شد.